بیشتر فرو دارید در فرمان هست تا مسلمان از جون بیرون روید، مستحق جنت رضوان شوید، امر و نهی حق را فرمون برید، فرض سنت را به خواری ننگرید، چون که اهل علم و دانش از عباد، خوفی چون از خدا باشد زیاد. الحمدلله رب العالمین. حالا که اینطور شد دیگه اگر اجازه بده که ما ضرورت دارم که یک دفعه به گناباد میخواهم برم. بله. چون اون دختر خواهرم که خیلی عزیز دارم، بله. از همه بالا، بله. او سخت مریضه، بله. او گفته که زودتر خود به ما برسانه که به زندگیم برسه. میخواهم یک سفر گناباد برم. اون مریض یک بار برم خبر بیارن که مرد چی میشه؟ خدا حافظ. برای همین مونده بود. اجازه بدیم. ما رمضانی که در صبروان منبر میرفتم، اول سال بود که دولت مخالفت خود با علما اعلان کرد که اعلامیه نشر شد از طرف رضاشاه پهلوی در صبروان و در همه شهرهای ایران. این اعلامیه پهلوی اینه: در دور سابق که علما و آخوندها به عنوان امر به معروف و نهی از منکر مزاحم مردم می شدند، دولت ایران ضعیف بود و به کارها نمی رسید. امروز دولت قوی شده و همه کار می رسه. هر کار خوب رو خود دولت اجازه میده، هر کار بد رو خود دولت منع میکنه. کار خوب اونه که مجلس شورای ملی او رو تصدیق کنه و خوب بگه، کار بد اونه که مجلس شورای ملی منع کنه، یعنی قرآن هیچ دیگه. این بود که آخوندها و علما بعد از این حق ندارن به عنوان امر به معروف و نهی از منکر مزاحم مردم شوند و اگر شدن تعقیب و مجازات خواهند. ما به مقابل این اعلان در خود تهران در مسجد شاه منبر رفت. در مسجد شاه منبر داشتم 10 شب در مسجد شاه تهران مردم مرا به روزه دعوت کرده بودن، هر شب روزه میخوندم. او شب که ولی عهدی شاپور بود 7م شب مجلس ما بود. ادعایی که ما در تهران در مسجد شاه داشتم دعا که از طرف دولت نبود، از طرف مردم بود، ولی 7م شبش موافق بود به شب ولی عهدی. او شب دیگه در مجلس شاه تهران هیچ جا یک جوزم نبود و در و بام و همه جا خیلی پر بود. وقتی که رفتم منبر اول که تعریف کردم، گفتم امشب شبی که اعلی حضرت همایونی پهلوی والا حضرت شاپور فرزندشون رو ولی عهد مملکت کردن، از خدا میخواهیم قدمش برای مملکت مبارک باشه. اینو که گفتم. بعد گفت مجلسی که بر ضد دولت صحبت کردم همین مجلس ارتباط. در جوانی جان ناآرام خود را در کار روشنگری خلائق دوانید و اکنون نیست که فرتوت و نحیف گشته همچنان بر مدار انجام وظیفه تبلیغ مستقر است. خب اونم حاج محمد طاهر از خاک خزاعه، از بنی خزاعه عرب، حاج محمد طاهر خزاعی سنی بود، شیعه شد، فرار کرد آمد به ایران. دور فتحعلی شاه قاجار او رو ایران دور محمد شاه قاجار او پادشاه ایران جای داد در گناباد ایران. از همون گناباد ایران دیگه اولادای کرد و اولادای او حاج محمد طاهر بعدش ملا علی اکبر بود، بعد
پسر ملا علی اکبر حاج ملا صادق بود. پسر حاج ملا صادق 4-5 تا بودن. یکی که جد ما شیخ زین الدین نام داره. شیخ زین الدین 4 تا پسر داشت. یکی شیخ نظام الدینه که پدر مایه. من پسر شیخ نظام الدین هستم. پسر شیخ نظام الدین، پسر شیخ زین الدین، پسر حاج ملا صادق، پسر ملا علی اکبر، پسر حاج محمد طاهر خزاعی. این سالگی شروع کردم به درس. اول قرآن شریف حفظ کردم. 6 ماه 1 سال قرآن شریف حفظ کردم. بعد از اون درس صرف نحو شروع کردم بگه. از اما 7 سالگی شروع کردم آمدم پیش تا 14 سالگی 15 سالگی که باز بعد از اون واعظ منبری شدم و بعد از اون دیگه باز به مدتی با صوفیای جناباد زد و خود به جنگ و جدل داشتیم و بعد از اون که از اونا ما رو دور کرد پدرم که از جنگ و جدل صوفیا دور باشم. اعلان رفت حجاب پهلوی شروع شد و از اون با پهلوی در افتادیم. دیگه همین چیزایی هرچی بود یک فایده ما میبریم. یک روز که مردم ایمد دست سامی باشه نگاه میکنه یاد سامی یا یک فاتحه دل ما میخونه. آقا شیخ انشالله که زنده باشی به امید خدا. بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الحاقة ما الحاقة وما أدراك ما الحاقة كذبت ثمود وعاد بالقارعة فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما فترى القوم فيها صرعا كأنهم أعجاز نخل خاوية. وقت مردا که شدم او وقت با صوفیای گناباد بگو بشنو و دعوای صوفی غیر صوفی میخواستن مرا بکشن. باز پدرم مرا به شبروار آورد که دیگه از جنگ صوفیا فارغ بشم. باز که آورد که از جنگ صوفیا فارغ شم به جنگ دولت گرفتار شدم. همون روزی که اولی که ما از گناباد آمده بودم به شبروار سال اول ما رمضانی که در شبروار من برمیرفتم اول سال بود که دولت مخالفت خود با علما اعلان کرد